یه لحظه چشماتو ببند. نوروز امسال ظاهراً قرار همسفر بشیم. به لطف عطر نوبهار، رهاتر از مرز حصار، بی ادعا، بی اختیار، قاصد خوشخبر بشیم. قرار همسفر بشیم. تصورش سخته، ولی فقط برای لحظه‌ای با هم بریم به خونه‌ای که از تو قاب شیشه‌ای صدای اسطورت رو از کنار سفره میشنویم. بهار باز اومدی دوباره. اگرچه جای دلخوشی این همه سال خالیه، بریم یه جای دوری که شهر و دهش خیالیه. ترانه هاش محلی و سخاوتش حقیقی و یه جاده رو به ساحل و عطر هواش شمالیه. بریم یه جای دوری که تصورش خیالیه. شبیه نقاشی تو قاب، شیراز و حافظ و شراب، این همه شاعرای ناب، عطر خوش جلد کتاب. همیشه هر شب قبل خواب اول بخون بعدش بخواب. یه لحظه چشماتو ببند که از پس کوه سهند ابر سبکبال سفید خورشید سرزمین تو دوباره بر دوشش کشید. همسفر باد صبا، خودت ببین که از بالا یه قاب ناب سرزمین، جزیره ها نگین نگین سبزن و سرخ و خاکین. از هر تباری که باشن در انتها ایرانیه. نبض دلا جنوبی و ایمان هر کس خوبی و محبت ها از ته دل. مردمای خوشاب و گل، مردمای خوشاب و گل. جایی که باز هم رودکی آغوشش رو وا میکنه، ما رو به رقص باله پروانه دعوت میکنه، طوری که انگار عقربه یخ زده نیم قرن عقب. بریم به اون نصف جهان، بریم به اون نصف جهان که خیلی وقت اصفهان شبیه عکسای قدیمش دیگه نیست. نامش همون مونده ولی شبیه یک رود دیگه نیست. بیا بریم، بیا به آدمای شهرمون بگیم که باید از ریشه شروع کرد، نمیشه قلابی طلوع کرد. باید که راه و همسفر موند، باید از یک جایی شروع کرد، نمیشه قلابی طلوع کرد. عمر سرمایه زمستون رو گرفت، اتحادی که تماشایی بود، گره کوره سماجت وا شد، درد ما شکاف تنهایی بود. همه کوچه های ایران رو بگرد، دیگه رد پایی از ظلمت نیست. سرزمین مادری آزاد شد، دیگه هیچ جای وطن غربت نیست، غربت نیست. تصور کردن فردا مگه سخته، مگه جرمه؟ تنفس تو هوایی که نه توش سمه نه توش سربه. تصور کن رها باشه تو باد زلفای چین خورده، یا تو مسجد رو سجاده اونی که حرص دین خورده.
تا ایران روی پا وایسه شنیدی خونه دل خوردیم؟ شنیدی تو همه تاریخ چطوری واسه هم مردیم؟ چطور شیر دختر 80 طلای دار خیزش شد؟ دیدی تا پا شدیم ظلمت چطور دچار ریزش شد؟ شنیدی بال پروانه میشه طوفان کنه برپا؟ چطور آینده رو ساختن نمیشه بر بیاد از ما؟ اگه این شهر خطر کرده واسه فردای بهتر بود، واسه مظلومی مادر تو قتل سرخ باور بود. تو اعجاز همین قومی، همون معجزه که میخواست که راه فتح آزادی تو میلیونی حضور ماست. نشین منتظر تقدیر، یه جای قصه گیر کرده واسه نجات چند تا نسل دوباره کاوه دیر کرده. تو پلکاتو بذار رو هم، صدای ساعتو گوش کن. تو این چند ثانیه تا عید تن تصمیم و تن پوش کن. یه خلوت کن با وجدانت، ببین کی کرده کمکاری. مایی که میلیونی هستیم چطور موندیم تو تنهایی؟ تو گوش دادی به درد ما، شنیدی قصه شهر رو. الان یه خلوت کن با وجدانت، اگه شد از غمش در رو.